الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. چیز مهمی که وجود داره در همه اموری که مرتبط به دین هست، باید ما برگردیم به اصل و اساس و منبع اصلی که از اونجا دین رو آموخته ایم و دین رو گرفته ایم. دین متعلق به خداوند هست و از وسیله رسول الله علیه السلام به ما ابلاغ شده است. پیامبر اکرم علیه السلام و قبل از ایشون همه پیامبران به وسیله وحی دین خدا را به مردم میرسوندند، ولی در این میان ما انسان‌ها دچار خطاهایی شده ایم و اشتباهاتی رو مرتکب شده ایم که اساساً مخالف با اصلی از اصول دین یا مخالف با تعالیم دینی است. هو الذی بعث فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاته و یزکیکم و یعلمکم الکتاب والحکمه و یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون. خدا می‌فرماید پیامبر او کسی است که پیامبری رو فرستاده است از شما، از میان شما، از جنس خود شما، که دین رو به شما آموزش میدهد. یعلمهم الکتاب والحکمه و یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، و چیزی رو به شما یاد میده که شما آن را نمیدانستید. و قبل از این فرمود یزکیکم، شما را تزکیه میکنند، یعنی سبب رشد شما میشوند. تعالیمی که اونها با خودشون میآورند سبب رشد و تعالی شما هست. در این میان ما اگر بخواهیم دین صحیح رو بیاموزیم، باید برگردیم به قرآن و به سنت پیامبر اکرم علیه السلام به عنوان دو تا از منابع مهم و اساسی و اصلی دین هست. بقیه منابع دیگر همه برگرفته از این دوتا و یا زیر مجموعه اینها هستند و به نوعی مرتبط به قرآن و سنت هستند. پس ما باید دینمون رو از قرآن بگیریم و از آموزه هایی که پیامبر اکرم علیه السلام ما یاد دادند. ما نمیتوانیم از طرف خودمون عبادتی رو احداث کنیم یا در عبادتی خللی اشکالی ایجاد کنیم. اما قبل از عبادت مسائلی وجود داره که خیلی ریشه‌ای تر هست و اون هم مرتبط به اعتقاد انسان و تعامل و برخورد ما با خداوند هست. خیلی از رفتارهای ما شاید عیناً شرک نباشه، شاید شرک اکبر نباشه، ولی ناخواسته الفاظی رو به زبان میاریم که بیانگر اعتقادی هست. یعنی ما داریم یک عقیده‌ای رو، یک باوری رو بیان میکنیم، اما بدون اینکه بحث از بیان اعتقاد یا فکر و فلسفه اون باشه، بلکه عملاً یک حرف ما نشانه از یک باور داره. هر حرفی رو که میزنیم، از جمله اون قضایی که باید مواظب گفتن اون باشیم و خیلی رایج هست و از خطاهایی که رایج و روان هست در میان مردم و مردم به کثرت اون رو به کار میبرند، در حالی که نسبت به اعتقاد و باور ما مسلمانان خطا هست و نباید این گونه باشد. ما باورمون به وحدانیت خداوند و اینکه خداوند خالق همه چیز هست، مدیر و مدبر کائنات هست، مشیت خداوند هست که در بر تمام هستی جاری هست، نه مشیت کسی دیگری. هیچ کسی بدون امر و اراده خدا نفسی نمی کشد، هیچ موجودی حرکتی نمی تواند بکند مگر اینکه خداوند به علمش بر اون آگاه هست، به مشیت و خواستش خواسته که چنین اتفاقی بیفته و سپس این اتفاقات میفته. پس باید با این باور بریم جلو و برخورد کنیم با قضایای مختلف. یکی از الفاظی که در باب عقیده است و رایج هست و از جمله خطاهای رایج هست این هست که کسی میگه من کسی رو ندارم جز تو و خدا، یا میگه جز خدا و تو. و اگه تو نبودی و خدا نبود، کار من دیگه تموم مشکل داشت. این الفاظی است باطل و غلط. یا میگه اگه تو بخوای و اگه خدا بخواد و تو بخوای. نه، این لفظ غلط هست. یعنی اینکه یک انسانی رو با خداوند در یه ردیف قرار دادی. یعنی اگه تو بخوای و خدا بخواد، اگه خدا بخواد همه چی درست میشه.
اگه خداوند بخواد ما هم در خط مسیر مشیت الهی قرار میگیریم. خواسته ما تابع خواست خداوند هست. بله ما هم مشیتی داریم، خداوند به ما هم مشیت داده است، ولی مشیت ما، خواست ما، توان ما و اراده ما تابع خواست خداوند هست. به خاطر همین در قدیم هم میگفتند که ما شاء الله و شئت، عربی میگفتند. خداوند پیامبر این رو منع کرد، همونطوری که در حدیث ابن عباس اومده میگه یک مردی اومد گفت که ما شاء الله و شئت و پیامبر اکرم علیه السلام فرمود اجعلتنی لله ندا، میگه آیا منو شریک خدا قرار دادی، همتای خدا قرار دادی؟ که به من میگه اگه تو بخوای خدا بخواد، فقط خدا بخواد و سپس اگر تو بخوای. کلمه سپس رو یعنی انسان رو و همه وسایل دیگه، نه تنها انسان رو. میگه اگر کمک خدا نبود و مثلا اون دیوار، حتما ما در معرض طوفان قرار می گرفتیم. اگه خدا نبود و ماشین، ما حتما غرق می شدیم. اگه خدا نبود و دکتر، ما حتما این می شدیم. ببینید اینها داری شما اون وسایل رو که اسباباً دقیقاً در ردیف خدا قرار می دهید و درست نیست که چنین چیزی رو که انسان بگوید، بلکه باید بگیم اگه خواست خدا نبود و سپس این دکتر حضور نداشت، علاج نمی شدیم. سپس این وسیله است، این دارو وسیله است، دکتر وسیله است، ماشین وسیله است، لباس وسیله است، انسان‌های دیگه وسایل و اسبابند، ولی اون که خواست و مشیتش مطلق هست خداوند است. به خاطر همین نباید این کارو بکنیم. امام نووی و خطابی هم میگن که این حدیث که پیامبر به این انسان فرمود دلیل بر ادب در تعامل با خداوند حتی در الفاظ هست. در الفاظتون نباید هیچ چیزی رو در ردیف خداوند قرار بدهید. باید حتما همه خواستها رو، همه مقامهای بلند رو، همه عزت و عظمت رو به خداوند نسبت بدیم، سپس انسانهای دیگه، چون انسانهای دیگه در درجات بعدی هستند. کلمه وقتی بگی اگه تو بخوای خدا بخواد، یعنی خدا و شخص رو در یک ردیف قرار دادی، در یک سطح قرار دادی و این نادرست و ناصواب هست. بلکه ما خواست ما تابع خواست خداوند. اگه خداوند بخواد ما هم اراده کنیم، ما هم بخوایم بعد از خداوند به وسیله سببی، بله درست است. ولی اینکه خود رو ردیف خداوند قرار بدیم، گویا اینکه کسی در همتای خداوند هست، چنین چیزی باطل هست. و امام نووی میگه این دلیل بر ادب هست که ما لفظ واو رو به کار نمیبرن در عربی. میگه ماشاءالله و شئت نمیگن، درست نیست، باید بگی ثم شئت. ثم یعنی سپس این رو بخوای، یعنی تو سبب باشی، تو وسیله هستی. خداوند خواست که چنین چیزی بشه، سپس شما هم لطف کردید، شما هم خواستید و این کار رو صورت گرفت. ولی اگر بگی نه خدا خواست و تو خواستی، نه چنین چیزی نیست. من کسی ندارم جز تو خدا، نه این گونه نگو. بگو من کسی رو جز خداوند ندارم، سپس مهر محبت تو، سپس همکاری تو، سپس یاری تو که به من رسوندی، نصرت تو که به من دادی. این رو درسته بگی. اما اینکه هم ردیف خداوند قرار بدی کسی رو یا موجودی رو، شرعاً جایز نیست. به خاطر همین ابراهیم نخعی میگه که یکره ان یقول الرجل اعوذ بالله و بک. ببینید میگه ابراهیم نخعی میگه جایز نیست کسی بگه من پناه میبرم به خدا و به تو، من روی خدا حساب کردم و تو، من کسی رو ندارم جز خدا و تو. اینها الفاظ ناصواب و نادرستی است که اگر انسان از روی عقیده بگه که شخصی رو واقعا در ردیف خدا قرار داده باشد، شرک است و در غیر این صورت لفظ مکروهی است که نیابت از شرک خفی داره که انسان مؤمن باید از اون دوری کنه. به جای اون بگه اگه عربی میگه اعوذ بالله ثم بک، سپس پناه میبرم به خدا، سپس میام به تو پناه آوردم. درست نیست به تو تنها پناه آوردم یا به خدا و به تو پناه آوردم، نه، به خدا پناه آوردم سپس به تو پناه آوردم. این کلمه سپس انسان رو در جایگاه سبب و وسیله قرار میدهد که انسان باید این رو به درستی بداند و اون رو انجام بدهد. جمعی از اهل علم این رو
لفظ شرک اصغر یعنی شرک کوچیک قرار دادند. ابن قیم میگه اما الشرک الاصغر فکثیرون، میگه شرک اصغر زیاد هستند که بعضی از اونها مانند ریا و اینکه انسان کاری رو به خاطر دیگری انجام بده یا حلف به غیر الله باشه یا اینکه این الفاظ باشه، مثل اینکه کسی بگه اگه تو بخوای و خدا بخواد، به تو پناه آوردم و به خدا پناه آوردم و به تو. اینا درست نیست، بلکه به خدا پناه آوردم سپس به تو، اگه تو خدا بخواد سپس تو هم بخوای. اینها نشون میده که خواست ماها تابع خواست خداوند و مشیت ماها تابع مشیت خداوند هست. انسان مؤمن باید اعتقادش چنین قوی باشد که هم منشأ همه قدرت ها، توان ها، اراده ها، خواست ها را خداوند بداند. ولو شاء الله لهدی الناس جمیعا، اگه خدا بخواد همه هدایت میشن. در قرآن کریم بحث این که مشیت خداوند باشه همه چی درست میشه درست است. اگر خدا بخواد آنچه که نشده نیست میشود، اگه خدا هم نخواد هیچ چیزی درست نخواهد شد. خواست خدا مطلق هست، خواست ماها مرتبط به اسباب محدود و مقید هست. پس این رو بدونیم، خواست انسان ها مقیده، یه حدی داره، یه حدودی داره. توان ماها، مقدور ما و قدرت ما محدود هست، اما قدرت خداوند و خواست خداوند مطلق هست. در لفظمون دو تا موضوع رو خوب بدونیم، همیشه با خداوند مؤدب باشیم و با ادب رفتار کنیم. و از جمله ادب ها این هست که همیشه یک خواست خدا رو فوق همه خواست ها بدونیم. علی کل شیء قدیر هست خداوند و در بحث مشیت خداوند همه چی این گونه است. اگر شما قرآن رو نگاه کنید میفرماید که خداوند اگه بخواد کسی رو میبخشه، اگه بخواد، اگه این مشیت خدا روش باشه میشه. هر چی که مشیت خداوند نباشه ممکن نیست، یعنی کاری که خواست خدا روش نباشه ممکن نخواهد بود. در نتیجه ما به این دید، به این عظمت با خداوند تعامل کنیم و خدا رو این گونه بشناسیم، حتما نتیجه خوبی رو خواهیم گرفت. در بقیه الفاظ هم همین جاری هست، باید در بقیه الفاظمون هم همین رو بگیم. در بحث این که وقتی که پناه بردن به خداوند هست، وقتی که شفا یافتن هست، وقتی که نجات یافتن هست، وقتی خواست هست و همه اینها در باب این خدا رو همیشه بالاتر، عظیمتر و بزرگتر از همه چی بدونیم. الله اکبر من کل شیء، خدا از همه چی بزرگتر هست. به خاطر همین هست که ما در اذانمون، در نمازهامون میگیم الله اکبر. پس اولین خطای رایجی که در بین جامعه وجود داره و امروز بحث میکنیم این هست که گفتن الفاظی که انسان رو با خداوند درش شریک قرار میدهد بدون اینکه خودش این رو بداند. وقتی که میگی اگر خدا بخواد و تو بخوای، من پناه به تو آوردم و به خدا، یا بگه به خدا پناه آوردم و به تو، نجات من در دست خدا هست و تو، شفای بچه من در دست خدا هست و تو. وقتی که میری دکتر این رو میگی آقای دکتر شفای بچه من در دست توه، شفای بچه من، حالا اگه یادت اومد میگی شفای بچه من در دست خدا و در دست توه، نه، بگو شفای بچه من در دست خداست سپس در دست توه، سپس در دست تو. نجات ما در دست خدا هست سپس در دست تو. ما رو خداوند نجات داد سپس شما سبب شدید. اینه که خیلی ها هستند که میگن اگه فلانی نبود همه ما از بین رفته بودیم. در عربی لولا فلان لهلك الناس، این حرف درست نیست. لولا الله ثم فلان، میگه اگر خداوند نبود، اگر خواست خدا نبود و سپس فلانی، ما هلاک می شدیم. این درسته، چون این سپسی که میاری یعنی این توان ما وسیله است تابع خواست خداونده. اگه خداوند بخواهد ما میشویم، انجام می شود، نجات پیدا می کنیم. اگه خداوند هم نخواهد نجاتی در کار نخواهد بود. به خاطر همین الفاظی که به کار میبریم باید دقت کنیم در اینکه این الفاظ رو به درستی به کار ببریم و در الفاظمون شریکی رو برای خداوند قائل نباشیم. این خیلی اهمیت دارد که ما
در چه حدی هستیم و چه کار داریم میکنیم و چه کاری رو داریم انجام میدیم. این کارها هست که ما را به درستی در یک موقعیت درستی نسبت به تعامل با خداوند قرار میده هست. پس این لفظها رو همیشه مواظب باشیم. حتی در قسم خوردنامون باید این رو به رعایت کنیم. در بقیه کارهای دیگمون این رو به خداوند نسبت بدهیم، نه به غیر خداوند. اگه انسان بخواهد لفظی رو به درستی رعایت کند، باید حتما این الفاظ رو به درستی بشناسد و این هم بدانیم که این خطا رو و این اشتباهی که رایج هست بین مردم رو بزرگ نبینیم به این شکل که نسبت شرک بدیم به دیگران، بلکه بگیم از الفاظ اشتباه و رایج و خطاهای رایجی است که در بین مردم هست که به عقیده انسان مؤمن لطمه میزند. باید حتما این رو اصلاح کنیم که نه این الفاظ رو درستی به کار ببریم، چون ما قرار هست که وقتی که میگیم به دکتر میگیم شفای بچه ما دست توه، مگه خدا را فراموش کردیم؟ اصل کار خداوند است. باید بگیم شفای بچه ما، شفای ما در دست خداست، سپس در دست تو. این سپس که گفتیم موقعیت رو عوض کردیم و عظمت بیشتری رو برای خداوند و احترام بیشتری رو برای خداوند قائل شدیم. و یا مثلا بگه این از تو هست و از خدا، میگه من هر چی دارم از خدا دارم و از تو، هر چی دارم از خدا دارم و از شما. این غلطه. باید بگی هر چی که دارم از خداوند است، سپس از تو. هر چی داریم از خداوند است، سپس از تو. وقتی که به یکی کمک میکنی، میگی کمکی بهش میکنی، اونم در جواب میگه خدا خیرت بده، هر چی داریم از خدا است و از تو. نه، هر چی داریم از خداوند است، از کرم خداوند است، از لطف خداوند است، سپس از تو، سپس از شما. و همیشه مردم رو باید حتی بزرگترین خیر رو، بزرگترین نیکندیش رو، بزرگترین عالم رو، هر کسی که در هر جایگاهی هست تابع بزرگی و عظمت و خواست و اراده و قدرت خداوند هست و به خاطر همین باید بگیم این تابع، بگیم سپس شما، سپس فعالیت شما. به آخر برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.